لما بالخير جه معادك والشبر مشيت علينا تحت قدمك فخر بيها رحمة للعالمين محمد كل أرض الله بلادك حبيب الله حبيب الله حبيب الله محمد رسول الله حبيب الله درود الله بر پیامبر بزرگوار و پیروزمان، آخرین پیامبر الهی، یاری کننده حق و حقیقت و راه نمای راه راست، و درود بر اهل بیت و اصحاب مبارکش. وقتی شکنجه کفار بر مؤمنان شدت یافت، از پیامبر کاری ساخته نبود جز سفارش آنان به صبر. مشرکان به شبه پراکنی درباره قرآن و حقانیت نبوت و وحی پرداختند و مردم را بر علیه پیامبر و اصحابش تحریک می کردند. این ولید پسر مغیره است که سخنش درباره قرآن او را به هلاکت می رساند. ای بزرگان قریش، موسم حج فرا رسیده و کاروانهای عرب از همه جا به سوی شما خواهند آمد. آنها حکایت محمد را شنیدند. به مردم میگویم محمد کاهن است. قسم به الله که او کاهن نیست، کلامش به ورد کاهنان شبیه نیست. میگوییم دیوانه است. میگویم شاعر است. ما فنون شعر را میدانیم و قافیه و ردیفش را، و او شاعر نیست. میگوییم ساحر است. نمیتواند ساحر باشد، ساحران را میشناسیم، شبیه آنها نیست. خودت چه میگویی ای ابو ولید؟ بهتر سخن آن است که بگوییم ساحر است. الله متعال درباره ولید ابن مغیره فرمود: مرا با کسی که تنها آفریده ام واگذار، کسی که مال فراوانی برایش قرار دادم و فرزندانی که همیشه با اوست و همه وسایل زندگی را در اختیارش قرار دادم، باز طمع دارد که بیفزایم. هرگز، بی گمان او نسبت به این آیات ما دشمنی دارد. راست گفت الله بزرگ.
مشرکین شروع به بدگویی از اسلام کردند و سخنان پیامبر صلی الله علیه و سلم را دروغ دانستند. او ساحر است و بین مرد و همسرش اختلاف می اندازد. از دین محمد پیروی نکنید. از محمد پیروی نکنید که به یقین خانوادتان را به هم می ریزد. مگر محمد چه می گوید؟ حرفهای باطل و دروغ. او مانع پرستش خدایان می شود. به پیروانش چه وعده ای داده؟ هیچ ابدا هیچ چیز. اما خواستار برابری برده و ارباب است. ها؟ بله، و بین کنیز و بانویش و بین سیاه و سفید. بگو ببینم، بانوان به این دین جدید باور دارن؟ تنها کنیزان فقط، اما زنان آزاد نه. اما شنیده ایم که همسرش پیرو او شده است. زنش مثل اوست و خواهان قدرت شوهرش. در همان حال پیامبر صلی الله علیه و سلم به دنبال مردم بود و به تبلیغ دعوت توحید می پرداخت. ابو لهب نیز همه جا پیامبر صلی الله علیه و سلم را تعقیب می نمود و ایشان را متهم به دروغ می کرد. در بازار عکاظ پیامبر در کنار تاجران می ایستاد و آنها را به راه راست هدایت می کرد تا از پرستش بت‌ها دست بردارند. شهادت می دهم که خدای جز الله یگانه نیست و محمد فرستاده اوست. محمد را باور نکنید، از او پیروی نکنید، او ساحر است، او کافر شده. رسول الله صلی الله علیه و سلم به خانه های مشرکان می رفت تا آنها را به راه راست هدایت نماید و به رحمت الله بشارت داد و از ملاقات با الله آگاه سازد. شهادت می دهم که خدایی جز الله یگانه نیست و محمد فرستاده اوست. آیا به محمد باور داری ای ابو سفیان؟ گوش کن ای نظر پسر حارس، زمانی که به یمن رفته بودم، بله، برای تجارت، راهبی را دیدم که به من گفت محمد همان پیامبر موعود است. و جواب تو چه بود؟ گفتم هرگز به او ایمان نمی آورم، حتی اگر او پیامبر موعود باشد. And they started to doubt the prophet, peace be upon him. Not only this, but also they claimed that he is a poet, a priest, a sorcerer, and crazy. Ils commencèrent à se méfier du prophète, que la paix soit sur lui. Alors ils proclamèrent qu'il était un fou, un poète et un sorcier. با محمد و اصحابش چه باید کرد؟ او را تمسخر کرده و تحقیرش میکنیم. به او بخندیم و انکارش کنیم.
شبه پراکنی نموده و شک به وجود بیاوریم. میگوییم که قرآن افسانه گذشتگان است. محمد را با مال و ملک میفریبیم. و چه کسی این کار را انجام میدهد؟ عتبه پسر ربیعه، باید نزد او برویم. مشرکان همچنان به تمسخر و جنگ با پیامبر ادامه دادند و حتی پیشنهادهایی به ایشان دادند که باورش سخت است. حال ببینیم که چه می شود. ای بزرگان قریش، بگذارید با محمد صحبت کنم. به او مال و ملک پیشنهاد کن ای عتبه. نزد او برو و با او حرف بزن. و اگر قبول نکرد کار دیگری میکنیم. چه کاری ای ابولهب؟ به وقتش به تو میگویم ای ابن مغیره. باید این دین را از بین ببریم به هر قیمتی که شده. پیامبر صلی الله علیه و سلم مشغول عبادت بودند که عتبه از راه رسید. ای پسر عمو، تو یکی از ما هستی و خوب می‌دانی که در این قبیله چه کسی صاحب قدرت و اصل و نسب است. رسول الله صلی الله علیه و سلم در آرامش تمام به حرف‌های عتبه گوش می‌داد. تو موضوع بسیار بزرگی را برای قومت آورده‌ای که موجب از هم پاشیدن آنها شده. به من گوش بده. برای تو پیشنهادهایی دارم. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: بگو ای ابو ولید، به تو گوش می کنم. اگر خواهان ثروتی، تو را ثروتمندتر از خود می گردانیم. و پیامبر صلی الله علیه و سلم همچنان گوش می داد. و اگر ریاست می خواهی، امیر همه باش. و اگر بیماری، تو را درمان می کنیم تا از بیماری رهایی یابی. وقتی سخنان عتبه تمام شد، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: آیا تمام شد ای ابو ولید؟ بله. پیامبر فرمود: پس به من گوش بده. می شنوم. رسول الله صلی الله علیه و سلم شروع به تلاوت نمود. به نام الله بخشنده مهربان، حامیم. این قرآن از سوی الله بخشنده مهربان نازل شده است. کتابی است که آیاتش به زبان عربی برای مردمی که می دانند به شیوایی روشنی بیان شده است. بشارت دهنده و بیم دهنده است. ولی بیشتر مردم روی گردانند و حقایق را نمی شنوند. مشرکان می گویند دلهای ما نسبت به آنچه ما را دعوت می کنی در پوششی از بی تفاوتی قرار دارد و در گوشهای من سنگی نیست. و سپس فرمود: ای ابو ولید، سخنان مرا شنیدی، اختیار با توست. این چه کلامی بود که محمد بر من خواند؟ سوگند به الله که تا کنون چنین چیزی نشنیده بودم. نه شعر بود و نه سحر و نه سخن راهبان. سوگند به لات عزا که عتبه با صورتی متفاوت از آنچه رفته بود برگشته است. ای مردم قریش، بگذارید این مرد رسالتش را انجام دهد. رهایش کنید. قسم به الله که تو را سحر کرده ای ابو ولید.
با زبانش تو را سحر کرده. تنها یک راه داریم ای ابوالحکم. بگو ای ابولهب، زود باش. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشنده مهربان. ای پیامبر، مرا با کسی که او را تنها و بدون اموال و اولاد آفریده ام واگذار، همان کسی که مال فراوانی برایش قرار دادم و فرزندانی که همیشه در خدمت او و با او هستند و همه وسایل و امکانات زندگی را در اختیارش قرار دادم، باز هم طمع دارد که بر آن بیفزایم. هرگز چون این نخواهد شد. بیگمان او نسبت به آیات ما دشمنی دارد. حقنا المخدوم غالي وحبك ملينا، بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعنينا. سرتك حقنا المخدوم غالي وحبك ملينا، بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعنينا. ما انت اللي بيك فرح الحزين وعالصراط عالجنة ودينا. وصلت رسالتك نبي نبي.